17 سال تمام بود که هیچ کسی سراغم نیومده بود. تا اینکه یه روز یه بسته بینامو نشون به دستم رسید. نه اسم فرستنده‌ای داشت، نه حتی آدرسی. داخلش فقط یه آلبوم قدیمی بود. پر از عکسای پدرم و یه زن جوون که هیچ وقت ندیده بودمش. سلام به روی ماه شما مهربونای خودم که تو مهربونی و خوبی لنگه ندارید. امیدوارم هر کجای دنیا هستید زندگی بر وفق مرادتون بچرخه. سحر هستم، راوی سرگذشت‌های شما در کانال جادوی داستان با سحر. امشب اومدم تا یه قسمت دیگه از سرگذشت جذاب و پر رمز و راز هما رو تقدیم حضورتون کنم. قبل از اون ممنون میشم که با سابسکرایب کردن کانال خودتون به اون ارزش ببخشید. دوستتون دارم و اگه موافقید بریم با هم بشنویم. حالا اما ازم میخواست بهت کمک کنم تا راز گذشته بابا و اون زن رو بفهمی. رو ازش برگردوندم و گفتم دیگه کسی نمیتونه بهم کمک کنه. الان تنها چیزی که میخوام بدونم اینه که مادرم زنده است یا نه. اگر زنده است کجاست؟ میخوام بدونم اون آلبوم رو کی واسم فرستاده. کیه که میدونه مادر من زنده است و میخواد منو بهش برسونه اما هیچ کمک دیگه‌ای هم بهم نمیکنه. امیر کمی فکر کرد. اسم و فامیل مادرتو داری دیگه، درسته؟ سری به نشونه تایید تکون دادم که امیر با تردید ادامه داد. شاید بشه از طریق اسم و فامیلش پیداش کرد. بالاخره داره تو این مملکت زندگی میکنه. بذار من فردا که رفتم سر کار از بازاریای توی پاساژ و چند تا مشتری ثابتی که دارم پرس‌وجو میکنم. ببینم میشه از روی یه اسم به اطلاعات اون شخص رسید یا نه. نور امیدی تو دلم روشن شد. دعا میکردم نیازی به جمیل پیدا نکنم و خودم بتونم ردی از مادرم پیدا کنم. واسه همین عصر همون روز به جمیل زنگ زدم و ازش خواستم چند روزی دست نگه داره. مریض احوال بودن خانم جون رو بهونه کردم و ازش خواستم 10 روز بهم زمان بده. جمیل هم اگرچه خیلی پکر شد ولی قبول کرد مدتی بهم زمان بده تا هم کمی به خانم جون رسیدگی کنم، هم کمی به خودم برسم و از اون حال و روز در بیام. 3 روز از اون ماجرا گذشته بود و داشتم با پشت قاشق سوپ خانم جون رو له می‌کردم و بی حرف خوردش میدادم که زنگ در خونه به صدا در اومد. کاسه سوپ رو زمین گذاشتم و با عجله به سمت آیفون رفتم. امیر گفته بود از طریق یکی از بازاریا با کارمند ثبت احوال شهرمون آشنا شده و طرف بهش قول داده پیگیر کارش بشه. واسه همین دعا می‌کردم امیر پشت در باشه. صدای گرفتش رو که شنیدم آیفون رو سر جاش گذاشتم و به سمت در حیاط دویدم. در رو که باز کردم امیر با اخمایی در هم وارد شد و در جواب سلامم فقط سری تکون داد و جلوتر از من به سمت ساختمون رفت. پشت سرش رو افتادم و با کنجکاوی گفتم چی شده؟ چرا اخما تو همه؟ چیزی فهمیدی؟ روی مبل نشست و گفت یه لیوان آب بهم بده. سری لیوان آبو به دستش دادم و جلوش نشستم. امیر یه نفس آب خورد و بعد از مکث کوتاهی گفتی مادرت چه سالی دوستشو توی خانه سالمندان دیده؟ 7-8 سال پیش. چطور مگه؟ چقدر به حرف این دوست مادرت اعتقاد داری؟ امکان داره بهت دروغ گفته باشه؟ با گیجی گفتم چرا باید دروغ بگه؟ از دروغ گفتن من چیزی نصیبش نمیشه آخه. امیر چنگی به موهاش زد و کلافه گفت متاسفم اما امروز همون آشنام استعلام اسم و فامیل مادرتو گرفته. میگه مادرت اوایل سال 63 فوت شده. با بهت نگاش کردم. هرگز نمیتونستم باور کنم. دنیا رو سرم آوار شده بود. با صدای خفه‌ای گفتم مطمئنی امیر؟ گفت سال 63. ولی چطور ممکنه؟ شاید اشتباه کرده. اگر سال 63 فوت شده پس چطور اون خانم میگفت سال 69 یا 70 رفته دیدنش؟ بحث 1 سال 2 سال اختلاف نیست که بگم اون زن خطا کرده. هر سر 7-8 سال اختلافه. امیر شونه‌ای بالا انداخت و گفت نمیدونم هما. واقعا خودم هم گیج شدم. قبل اینکه بیام اینجا داشتم با مامان حرف میزدم. وقتی بهش گفتم هانی سال 63 فوت شده گفت زیادم عجیب نیست. گفت بابا خودش بهش گفته که هانی فوت شده. حتی سر مزارش هم رفته چند بار. وقتی این همه سند و مدرک هست که نشون میده مادرت فوت شده، خصوصا اداره ثبت و احوال، به نظرم دیگه باید بی خیال حرف اون پیرزن بشی. به هر حال سالها توی خانه سالمندان بوده. شاید مشاعرشو از دست داده یا اصلا خیالاتی شده و تو خواب و خیال مادرتو دیده. وگرنه چطور ممکنه شناسنامه مادرت باطل شده باشه؟ بابا سر مزارش رفته باشه و اون زن زنده باشه. اصلا با عقل جور در میاد. با حالی خراب از جا بلند شدم.
به تنها چیزی که فکر نکرده بودم این بود که امیر با خبر فوت مادرم برگرده. وارد اتاق شدم و در رو بستم. اشک بی اختیار روی گونم نشست. روزها و شبهای زیادی به زنده بودن مادرم فکر کرده بودم. تو رویا و خیالم پیداش کرده بودم و باهاش زندگی می کردم. همش با خودم می گفتم وقتی پیداش کردم چطور بهش بگم من دخترشم. همون دختری که خیال می کرده فوت شده. گریه بی صدا به حقیق تبدیل شده بود. منی که دل خوش کرده بودم به پیدا کردن مادرم حالا بدجور به ته خط رسیده بودم. دلم می‌خواست داد بزنم و به خدا گله کنم. مگه من چی ازش خواسته بودم جز یه زندگی عادی، جز داشتن یه مادر بعد از 17 سال تنها زندگی کردن. اما انگار خدا اینو هم برام زیاد دونسته بود. فقط نمیفهمیدم چرا یکی اون آلبومو برام فرستاده بود. واسه یه لحظه اما یه فکری به ذهنم رسید. آره، شاید همینطور بود. شاید سارا اون عکس‌ها رو فرستاده بود و غرضی جز رسوندن عکسای مادرم به دستم نداشت. شاید من اشتباه می‌کردم که دنباله اون عکس‌ها رو گرفته بودم و امید بسته بودم به زنده بودن مادرم. دلم می‌خواست برم شیراز و دوباره با آرمین خانم حرف بزنم. یکی دوباری هم با آسایشگاه تماس گرفته بودم، اما نتونسته بودم باهاش حرف بزنم. یه بار گفتن رفته حمام و یه بار دیگه هم گفتن تازه خوابیده. با اینکه وسط روز بود، اونقدر گریه کرده بودم که کل صورتم خیس اشک بود. صدای تقی که به در خورد باعث شد سری اشک صورتم رو پاک کنم و از جا بلند شم. امیر بود، با اخمایی در هم و صورتی گرفته. منو که دید قدمی به جلو برداشت و دست انداخت دورشونم و بغلم کرد. تو بغلش دوباره زدم زیر گریه. انگار تازه داشتم باور می‌کردم این مرد قد بلند جوون برادر منه، از پوست و گوشت و استخونمه. امیر کمی دلداریم داد و در نهایت گفت بچسب درست هما جان. منو امینو ببین. من درس ول کردم رفتم دنبال بازار و پول. امین ولی ترجیح داد درس بخونه. الان ببین تو خانواده چقدر بهش احترام میذارن. بس دیگه کند و کاف کردن تو گذشته. تا الان هرچی فهمیدی بسه. اگر فکر میکنی امسال قبول نمیشی بگو من از امین سراغ مؤسسه هایی که توش کلاس میرفته رو بگیرم. کتابایی که خودش استفاده کرده رو برات بگیرم. سرت که گرم درست بشه گذشته رو فراموش میکنی. با صدای گرفته‌ای گفتم چطور گذشتم و فراموش کنم؟ من تو گذشته هیچ نقشی نداشتم. اما خانم جون به گناه یه نفر دیگه منو مجازات میکنه. حتی چشم دیدنمو نداره امیر. تو همین چند روز چند بار مستقیم و غیر مستقیم ازم خواسته جلو پلاستمو جمع کنم و از این خونه برم. من گیج و سردرگمم. نمیدونم واسه آینده باید چی کار کنم. نمیدونم تا کی توی این خونه جا دارم. هیچ شغل و هنر و پسندازیم ندارم که دل خوش کنم بهش. امیر ازم فاصله گرفت و روی تک صندلی اتاقم نشست و بعد از کمی فکر گفت این پرستار خانم جون، مهری خانم، خبر نداری کی برمیگرده؟ گفتم والا خودش که هنوز باش تو گچه. اما گفت اگر نیاز دارید میتونم خواهرزادمو بفرستم. قرار بودم و محمود هماهنگ کنه یه روز بیاد منم باشم ببینم کارش چطوره. اگر خوب بود بمونه تا خوب شدن خالش. هرچند مهری خانم میگفت من ضمانتشو میکنم. ولی باز عمو محمود گفت باید آزمایشی بیاد. خیلی خوب. من با عمو حرف میزنم تا این خانم زودتر بیاد. تو هم اگر دوست داری کار کنی من میتونم تو راسته یه بازار سراغ بگیرم. اگر کسی به فروشنده نیاز داره تو رو معرفی کنم. با خوشحالی گفتم واقعا؟ یعنی میتونم کار کنم؟ امیر به شوخی بینیمو کشید. آره، فعلا این تابستون آزمایشی بیا ببین خوشت میاد یا نه. بعدش اگر دانشگاه قبول شدی که میتونی نیمه وقت بیای. قبولم نشدی باز میتونی نیمه وقت بیای و تایم آزاد تو بشینی و درس بخونی. ازش تشکر کردم. واقعا نیاز داشتم از خونه بیرون برم و کمی وارد جامعه بشم. دلم میخواست با آدمای جدید آشنا بشم و کمی سرم گرم بشه تا اونقدر فکر و خیالای مزخرف سرم نزنه. فردای اون روز زهره خانم، زن جوونی که قرار بود مدتی رو به جای مهری خانم بیاد، همراه عمو محمود اومد. تقریباً 30 خورده ای سال سن داشت. اما از ظاهر و نوع پوشش مشخص بود وضع مالی خوبی نداره. عمو محمود همه چیزو واسش توضیح داد و داروی خانم جون رو هم نشونش داد. هرچند خودش میگفت خالش همه چیو بهش گفته، اما بازم عمو خودش همه چیزو توضیح داد و بعد از کلی سفارش به اون زن از ساختمون بیرون زد. داشتم به زهره خانم اتاق رو نشون میدادم که صدای عمو محمود که داشت صدا میکرد به گوشم رسید. ازش معذرت خواهی کردم و رفتم تو حیاط. عمو محمود سیگاری آتیش زد و چون میدونست از بوش بدم میاد کمی ازم فاصله گرفت. حواست باشه امروز حتما خونه بمونی هما. دورا دور رفتار این زن رو زیر نظر داشته باش. یه وقت تندی نکنه با خانم جون.
پوزخندی زدم و گفتم خانم جون، چه کسی عمو؟ اون اگر کسی باهاش تندی کنه که البته کسی جرئت نمیکنه، میتونه خودش بهتون بگه. ناسلامتی زبون داره. نگران نباشید. عمو سری تکون داد. کاش من زنده باشم و ببینم اختلاف بین شما دو نفر از بین رفته. امیر یه حرفایی میزد. میگفت میخوای بری سر کار. علتش چیه عمو؟ پول لازم داری؟ شونه بالا انداختم. عمو جون، مگه میشه آدمیزاد پول لازم نداشته باشه؟ ولی در کل میخوام یکم از خونه دور شم و سرم گرم شه. تابستون مزخرفیه و تو سرم پر از فکر و خیاله. هرچی بیشتر بیرون باشم حالم بهتره. کمی به هم نزدیک شد. هما، امیر میگفت مادرت بعد از تولد 1 سالگی تو فوت شده. میخوام ازت یه خواهشی کنم. خواهش کنم پرونده این ماجرای لعنتی رو ببندی. تو امانت مجیدی دخترم. من دلم نمیخواد خاری به پای تو بره. درسته نتونستم اونجوری که باید ازت مراقبت کنم. اما باور کن تو برام عین دختر خودم عزیزی. ازت میخوام الان که رازهای گذشته رو فهمیدی و میدونی که مادرت فوت شده دیگه این ماجراها رو فراموش کنی و بچسبی به درست. اصلا این تابستونو برو پیش خود امیر. مگه خودش فروشنده لازم نداره؟ اگرم خودش فروشنده لازم نداره من بهش میگم میشه آدم مطمئنی بفرستته تا خیال منم راحت باشه. هر وقتم چیزی لازم داشتی به خودم بگو عمو. باشه؟ سر تکون دادم و زیر لب ازش تشکر کردم. دلم میخواست ماجرای خواستگاری جمیل رو به عمو محمود بگم، اما ترجیح دادم مدتی دست نگه دارم. نسبت به جمیل حس خاصی نداشتم، اما اگر اون واقعا دوستم داشت و ربطی به گذشتم نداشت میتونست بهترین گزینه واسه رهایی من از اون خونه باشه. دلم میخواست از اون خونه و خانم جون دور بشم. درسته گاهی دلم براش میسوخت، اما وقتی به یاد بدجنسیاش و طعنه‌هاش میافتادم دلم میخواست کیلومترها ازش دور بشم و دیگه هیچ وقت نبینمش. زهره خانم امتحان خودش رو پس داد. هم خانم جون ازش راضی بود، هم من. از مهری خانم جوانتر و زرنگتر بود. غذاهاشم خیلی خوشمزه بود و این مهری خانم وسواسم نداشت. میگفت شوهرم توی دعوا زده یکی رو از بین برده و چون نزاع جمعی بوده و معلوم نشده کی ضربه یه کاری رو زده افتاده زندون و واسش 15 سال حبس بریدن. میگفت خانواده اون کسی که از بین رفته مبلغ خیلی بالایی رو پیشنهاد دادن و گفتن اگر خودش و شریک جرمش بتونن اونو بهشون بدن میرن و رضایت میدن که از حبسش کم بشه. اون مبلغ اما واقعا پول زیادی بود. زهره میگفت من کل خونه و زندگیمونو بفروشم به 1/10 اون پولم نمیرسه. واسه همین مجبورم خرج خودم و 2 دخترامو در بیارم و صبر کنم حبس شوهرم تموم شه و از زندون بیاد بیرون. 2 روز بعد از اومدن زهره بود که امیر بهم خبر داد یکی از دوستاش که مغازه روسری فروشی داره نیاز به یه کمکی خانم داره. منم صبح اول وقت حاضر شدم و با اتوبوس راهی محل کار امیر شدم. دوستش مرد تقریباً 40 ساله‌ای بود که امیر میگفت زن و بچه داره و آدم چشم‌پاکی هم هست. اسمش محسن بود و به شدت رو دکور مغازه و چیدمان روسریاش حساس بود. روز اول کمی کار رو برام توضیح داد و قیمت‌ها رو بهم گفت و بعد گفت باید بره دارایی و منو تو مغازه تنها گذاشت. از دلهره و اضطراب افتاده بودم به جون ناخنم. میترسیدم خرابکاری کنم و هم آبروی امیر رو ببرم هم کار رو از دست بدم. اما وقتی چند دقیقه گذشت و چند تا مشتری اومدن و کمی باهاشون حرف زدم یه مقدار از دلهرم کم شد و تونستم به خودم مسلط بشم. کم کم داشت از کارم خوشم میومد. هرچند باید مدام تو مغازه میچرخیدم و با همه مدل مشتری سر و کله میزدم و در نهایت کوهی از روسری رو تا میکردم. اما همین که سرم گرم بود و کمتر فکر و خیال میکردم واسم کافی بود. حدوداً 1 هفته از کارم توی اون فروشگاه میگذشت و آقا محسن هم از کارم راضی بود. حتی به خاطر امیر شبا منو زودتر مرخص میکرد و میگفت تا دیر نشده برو خونه. عوضش منم صبح اول وقت میومدم و جز اولین مغازه‌هایی بودم که باز میکردم. فروشم هم خوب بود. سعی میکردم با مشتریا برخورد خوبی داشته باشم و گاهی با ترفندایی که از امیر یاد گرفته بودم جنسایی که کمتر فروش میرفت و به مشتریایی که زیاد حساس نبودن میفروختم. یادم اون روز حوالی ساعت 7 بود که آقا محسن خلوتی بازار رو بهونه کرد و ازم خواست برم خونه. تازه از اتوبوس پیاده شده بودم و داشتم به سمت خونه میرفتم که کسی صدام زد. ترسیده از اینکه کی صدام میکنه به عقب برگشتم. جمیل بود که داشت با قدم‌هایی بلند به هم نزدیک میشد. به کل فراموشش کرده بودم. قرار بود برای خواستگاری بهش خبر بدم، اما سر کار رفتنم باعث شده بود همه چیزو یادم بره. جمیل فاصله‌شو با هم کم کرد و با دلخوری گفت به به پارسال دوستا امسال آشنا هما خانم.
رفتی دیگه پشت سرتم نگاه نکردی. چیه؟ با از ما بهترون میپری؟ زنگم که نمیزنی. منم که هر بار زنگ زدم یه خانومی جواب میداد. حتی یه بار مجبور شدم سراغ تو ازش بگیرم. اما گفت ما نیست. اخ میکردم و گفتم علیک سلام. چی میگی واسه خودت؟ از ما بهترون کجا بود؟ پوزخندی زد. دیدم اون آقا خوش‌تیپه رو چند باری. حتی یه بار اومده بود در خونه دنبالت. سوار موتورش شده بودی. نکنه خبریه و من سر کارم. امیرو میگفت. یکی دو بار که زود میخواست بره مغازه با موتور اومده بود و منو هم رسونده بود. اول خواستم از اشتباه درش بیارم. اما با خودم گفتم بذار یکم سر به سرش بذارم. واسه همین ابروی بالا انداختم و با بدجنسی گفتم خب اشکالش چیه؟ یعنی من حق ندارم با کسی آشنا بشم؟ جمیل با خشم و عصبانیت صداشو کمی بالا برد. تو غلط میکنی. با تعجب به سمتش برگشتم. از شدت خشم و عصبانیت میلرزید. رفتارش واقعا برام عجیب بود. سکوت و تعجبمو که دید مچ دستمو گرفت و فشار داد و از بین دندونای کلید شدش قرید. منو خوابوندی تو آب نمک رفتی پی یکی دیگه. با عصبانیت لگدی به پاش زدم که باعث شد کمی ازم فاصله بگیره. بعدم با حرص گفتم اول اینکه حرف دهنت رو بفهم. دوم اینکه گیریم رفته باشم. مگه تو فضول زندگی منی؟ چی کارمی که سوال جوابم میکنی؟ هان؟ جز یه قول خواستگاری مگه من قول دیگه‌ای به تو دادم که به خودت اجازه میدی صد راهم بشی و چرت و پرت تحویلم بدی؟ انتظار داشتم آرومتر بشه. فکر میکردم دست پیش گرفتنم باعث میشه کوتاه بیاد. اما کاملا اشتباه میکردم. بازومو گرفت و منو هل داد سمت دیوار. اصلا علت این همه خشم رو نمیفهمیدم. انگار زنش رو با مرد غریبه دیده بود که حتی سفیدی چشماش قرمز شده بود. اونقدر مات و مبهوت شده بودم که حتی نمیتونستم تکون بخورم. جمیل انگشت اشارش رو به سمتم گرفت و با تهدید گفت به خدا قسم هما. به خدا قسم بخوای دورم بزنی، بخوای وعده بدی و با یکی دیگه بپری، کاری میکنم از زندگیت سیر بشی. میفهمی؟ تو حق نداری به کسی غیر از من جواب مثبت بدی. فکر کردی بری با این اون بپری؟ تکلیف این دل بی صاحب من قراره چی بشه؟ خیره شدم تو چشمای قرمز شدش و آهسته گفتم بازومو ول کن. دستش کشور شد. تمام قدرتمو جمع کردم و محکم هلش دادم عقب. چون حرکتم ناغافل بود چند قدمی عقب رفت. اما سری تونست خودش رو کنترل کنه. دیگه نمیخوام اطرافم ببینمت. فهمیدی؟ الانم فقط واسه اینکه اون فکر مسمومت رو درست کنی بهت میگم. امیر برادرمه. منو میرسونه سر کار. حالا هم گورتو گم کن تا جیغ نزدم و اهل محل رو نریختم سرت. اینو گفتم و بی توجه به صدا زدناش با قدم‌های بلند به سمت خونه رفتم. واقعا رفتارش واسم سنگین بود و نمیتونستم به راحتی ازش بگذرم. فردای اون روز حوالی ساعت 7 بود و هنوز ظهر خانم نیومده بود که زنگ در خونه رو زدن. تازه لباس پوشیده بودم تا برم سر کار. مقنعه‌مو مرتب کردم و کیفمو برداشتم و راهی حیاط شدم. ظهر خانم کلید داشت. حدس می‌زدم کلیدش رو فراموش کرده باشه. واسه همین بدون سوال در رو باز کردم. به جای ظهر خانم دسته گل بزرگی از رز قرمز روبروم بود. با تعجب سرکی کشیدم تا ببینم کی پشت اون دسته گل بزرگی. با دیدن جمیل اخم کردم و گفتم اول صبحی اینجا چی کار میکنی؟ نمیگی یکی میبینه واسه من بد میشه؟ دسته گلو از جلوی صورتش کنار برد و به آرومی گفت سلام عزیزم. اومدم بابت رفتار زشت دیشبم ازت معذرت خواهی کنم. به خدا وقتی رفتی عین چی پشیمون شدم. دیشب تا خود صبح خوابم نبرد. صبح اول وقت رفتم رفیقمو که گل فروشی داره بیدار کردم. مجبورش کردم مغازه‌شو باز کنه و این دسته گلو واسم بپیچه. میخواستم تا نرفتی سر کار بیام از دلت در بیارم. دلم طاقت نداشت از وایسم. دروغ چرا؟ این کارش خیلی به دلم نشست. من دختری بودم که از بچگی محبت چندانی ندیده بودم. یه جورایی همیشه تشنه محبت اطرافیانم بودم. اما سعی میکردم مغرور باشم و به روی خودم نیارم. حالا که دیده بودم واسه مردی در این حد مهمم، حس خوبی بهم دست داده بود. اول نخواستم دست گلو بگیرم. اون نگاه مهربونش اجازه نداد دلشو بشکنم. دست گلمم اونقدر قشنگ بود که نمیتونستم ازش بگذرم. دست دراز کردم و گلا رو گرفتم و زیر لب تشکر کردم. جمیل اشاره‌ای به ماشین روبروی در کرد و گفت افتخار میدی تا محل کارت برسونمت؟ تردید داشتم تو رفتنم. جمیل کمی نزدیک شد و گفت غلط کردم قربونت برم. از جای دیگه عصبانی بودم سر تو خالی کردم. فکر میکردم با یکی دیگه‌ای که خبری ازم نمیگیری. آخه تو که نمیدونی من چقدر دوست دارم. این قلب من فقط واسه تو میتپه. وقتی اینو میگفت دستشو به سینه‌اش میکوبید.
تردید و کنار گذاشتم و به سمت ماشینش رفتم. زیاد از مدل ماشینا سر در نمی آوردم، اما اون ماشین یه ماشین خارجی قشنگ بود. نگاهی بهش انداختم و گفتم ماشین خودته؟ در رو برام باز کرد و گفت نه عزیزم، مال یکی از دوستامه. سوارش شدم و با طعنه گفتم ماشاءالله به دوستات. یکی گل فروشی داره و سر صبح برا دست گل میچینه. یکی دیگه ماشین گرون قیمتشو میده دستت. جمیل لبخندی زد. رفقای دوران دانشگاه همن. اهواز که درس میخوندم خانواده من خیلی هواشونو داشتن. الان دارن جبران میکنن. بدون اینکه آدرس رو به جمیل بدم دیدم داره به سمت محل کارم میره. با تعجب در حالی که زل زده بودم به جاده گفتم میدونی کجا کار میکنم؟ خندید و گفت معلومه که میدونم هما خانم. تو هم اگر جای من بودی و یکی رو تا حد جونت دوست داشتی سعی میکردی از ریز و درشت زندگیش سر در بیاری، مخصوصا اگر طرفت اونقدر سفت باشه که هیچ جوره بهت راه نده. ابروی بالا انداختم و در حالی که لبخند رو لبم نشسته بود گفتم ولی من خوشم نمیاد یکی تعقیبم کنه. با محبت و مهربونی گفت حتی اگه اون یکی عاشقت باشه. نمیدونم چرا هر وقت از عشق و دوست داشتن میگفت ناخودآگاه دست و پام شل میشد. زبونم بند میومد و دیگه نمیتونستم حرفی بزنم. جمیل که خجالتم دید اشاره‌ای به داشبورد کرد و گفت بازش کن. داشبورد رو باز کردم. یه جعبه چوبی منبت‌کاری قشنگ تو داشبورد بود. با هیجان برش داشتم و گفتم مال منه؟ بله، به عنوان کادوی معذرت‌خواهی اگه قبول کنی منت سرم گذاشتی خانم. هیجان زده در جعبه رو باز کردم. یه دستبند ظریف که 5 تا پولک درشت و کوچیک بهش وصل بود. به نظر طلا می اومد، اما بعید میدونستم جمیل با کار توی اون مغازه بتونه واسم طلا بخره. با ذوق دستبند رو روی دستم انداختم. تو عمرم کسی بهم کادو نداده بود. همیشه حسرت بچه‌ها رو می‌خوردم که از کادوی تولدشون حرف می‌زدن. خوشت اومد عزیزم؟ اگه دوست نداری بریم عوض کنیم. طلا فروشی آشناست. با تعجب گفتم طلاست مگه؟ آره دیگه عزیزم. من که نمیام واسه آشتی کنون بدل بهت بدم. اصلا کمتر از طلا به شأن و شخصیت هما خانم من نمیخوره. در حالی که از محبت کلامش قند تو دلم آب میشد سری دستبند و سر جاش گذاشتم و گفتم نه، من نمیتونم اینو قبول کنم. خیلی گرونه. جمیل دلخور گفت به هم بر میخوره هما. من دارم از عشقم بهت میگم. من اصلا نمیدونم چطور باید احساسمو بهت توصیف کنم. حس میکنم نمیتونم با کسی غیر از تو زندگی کنم. اونقدر تو رویا و خیالم باهات زندگی کردم که اگه زبونم لال خدای نکرده. دلم نمیخواد اصلا در موردش بگم، اما اگه خدای نکرده به هم جواب رد بدی واقعا از بین میرم. من میخوام دنیا رو به پات بریزم. این تیکه طلا که دیگه قابل تو نداره. خواهش میکنم دستت کن. خیلی بهت میاد. نمیدونم چرا نمیتونستم حرفاشو باور کنم. همش با خودم میگفتم آخه مگه من چی دارم که یکی از راه نرسیده اینجوری عاشقم بشه؟ نه زیبایی خاصی داشتم از نظر خودم، نه خانواده درستی. اما جمیل جوری از عشقش حرف میزد حس میکردم بی عیب و نقص ترین دختر روی زمینم. دختری که هیچ کمبودی نداره. دستبندو دوباره دور دستم انداختم. تازه داشت ازش خوشم میومد. با خودم گفتم نه بابا، انگار این آقا جمیلم بلد نازکشی کنه و دل ببره. جلوی پاساژ که رسیدیم دوباره ازش تشکر کردم و خواستم پایین برم که صدام زد نهار بیام دنبالت عزیزم. معمولاً از ساعت 1 تا 3:30 مغازه رو میبستیم. اکثر مغازه‌دارا میرفتن خونه، ولی من چون مسیرم دور بود و حوصله خونه رو نداشتم یا تو مغازه میموندم یا میرفتم نهار مختصری میخوردم و کمی قدم میزدم. مکسی کردم و برای جبران محبتش قبول کردم نهار رو با هم باشیم. بعد از اون جریان رفتار جمیل خیلی تغییر کرده بود. مدام تلاش میکرد هم دیگر رو ببینیم. هر بار با گل و کادو میومد دیدنم. این مدل خرج کردن واسه یه پسر که به قول خودش روستایی بود و توی مغازه کوچیک کار میکرد عجیب بود برام. حتی 1-2 بار بهش گفتم با این همه خرجی که میکنی چیزی هم واسه خودت میمونی یا نه؟ اونم میگفت از بچگی کار میکرده و پس انداز خوبی داره. میگفت کارش توی اون مغازه موقتیه تا شرکت خودش آماده بشه. تو دانشگاه کامپیوتر خونده بود و در تلاش بود تا زودتر شرکتش رو راه اندازی کنه. کم کم داشت ازش خوشم میومد. مهربون بود و دست و دلباز. وقتی با هم بود کل حواسش به من بود و مدام اصرار داشت زودتر بیاد خواستگاری. با خودم میگفتم حتما قصد شدیه که انقدر اصرار به خواستگاری داره. اصلا اگر دوستم نداشت و با نقشه اومده بود جلو، مگه چقدر میتونست نقش بازی کنه؟ چرا باید اصلا غیرتی میشد وقتی منو با امیر میدید؟
واسه همین بود که شهریور ماه همون سال بالاخره با اصرار زیاد جمیل که حالا خودم هم دیگه بهش دل بسته بودم و طاقت دوریشو اصلا نداشتم، ماجرای خواستگاری رو با عمو محمود در میون گذاشتم. اما بهش نگفتم مدتی باهاش در ارتباطم. گفتم تو مسیر برگشت خونه منو دیده و اصرار داره با خانواده برای خواستگاری بیاد. راستش رفتارای تند خانم جونم تو گرفتن این تصمیم بی تاثیر نبود. مدام بی کس و کار بودنم و تو سرم میزد و به هر بهونه‌ای ازم میخواست از خونش برم بیرون. خدا رو شکر هنوز نفهمیده بود طلاهاش گم شده. وگرنه یه داستانم سر اون برام میساخت. خانم بزرگی که سالها بود با من حرف نمیزد و مهر سکوت به لبش زده بود، حالا واسه طعنه زدن بهم و بیرون کردنم از خونش مدام با هم کلام میشد. البته هم کلام نه، مدام با هم دعوا میکرد. واسه همین من فقط دلم میخواست راهی پیدا بشه تا زودتر از اون خونه برم و از نظر خودم بهترین راه ازدواج کردن بود. اونم ازدواج با کسی که اینطور عاشقانه دوستم داشت و حالا دیگه منم خاطرش رو میخواستم و دوستش داشتم. از پیدا کردن مادرم هم ناامید شده بودم و دیگه شکی نداشتم که مادرم همون سال فوت شده. و آرمین خانم تفلکی هم به خاطر سالها بودن توی اون آسایشگاه اشتباه کرده که اونو دیده. با خودم میگفتم ازدواج میکنم و از اون خونه و حتی اگر شده از اون شهر میرم و تا ابد دیگه سری به اون پیرزن خودخواه نمیزنم. خانم جون واقعا زن تندخویی بود. گاهی وقتا که از کوره در میرفت به بچه‌هاش حق میدادم که تنهاش بذارن و برن دنبال زندگی خودشون. اونقدر این زن حق به جانب و پرمدعا بود که تحملش واسه هر کسی سخت بود. ماجرا رو که برای عمو گفتم، عمو محمود قیافه نگرانی به خودش گرفت و گفت: اسمش چیه؟ شغلش؟ خانواده‌اش کجا؟ چرا خودش اومده جلو؟ بهتر نبود از طریق خانواده اقدام میکرد؟ گفتم خب آخه خانواده‌اش اینجا نیستن انگار. چون منم بهش همینو گفتم. گفت خانواده‌ام روستا زندگی میکنن. خیلی خوب. اسم و آدرس محل کارش رو بنویس برم تحقیق. آدرس رو بهش دادم و اسمش هم گفتم. عمو محمود کمی فکر کرد و گفت: نظر خودت در موردش چیه هما جان؟ اصلا ازش خوشت میاد؟ اگه خوشت نمیاد کافیه بگی تا ردش کنم بره. با خجالت سرمو پایین انداختم و گفتم: پسر بدی نیست. یکی دوباری که سده را هم شده و با هم حرف زده، راستش حرفاش به دلم نشسته. اگر شما هم تحقیق کنید و تاییدش کنید، من حرفی ندارم. و حالا بریم بخشی از داستان رو از زبان نویسنده ی داستان که بر کل ماجراها و اتفاقات این سرگذشت واقف هست بشنویم. 16 سال قبل سلمان نگاهی به برگا انداخت و با صدای خفه‌ای گفت: همه چیز درسته؟ کسی شک نمی‌کنه؟ زن جوان تکیه داد به صندلیش و با یه خنده مرموز گفت: خیالت راحت آقا سلمان، کار من ردخور نداره. محاله کسی متوجه راست و دروغش بشه. سلمان از جا بلند شد، دست چکی بیرون آورد و مشغول نوشتن شد. چک نوشته شده رو به سمت زن گرفت و با جدیت گفت: احدی از این ماجرا بویی ببره تو رو مقصر میدونم. خوب حواستو جمع کن. زن چشم بلندی گفت و با هیجان نگاهی به مبلغ چک انداخت. سلمان طبق قولش عمل کرده بود. از جا بلند شد و پاکت کرم رنگ رو از کشوی میزش برداشت و به سمت سلمان گرفت و گفت: اینم خدمت شما. تمام چیزایی که لیست کرده بودی. سلمان سرسری نگاهی به داخل پاکت انداخت و بعد از تشکر آرومی از اتاق بیرون زد. بیرون از اتاق مرد مسنی به انتظارش نشسته بود. با دیدن سلمان اساشو برداشت و از جا بلند شد. درست شد. سلمان گفت: بعد پدر جان، همونطور که خواسته بودید. حالا میتونیم بریم. دیگه خطری تهدیدش نمیکنه. عزیزای دلم، قبل از اینکه بریم بشنویم ادامه داستان رو از زبان هما، این موضوع رو میخواستم خدمتتون بگم. قسمت هایی که از زبان نویسنده گفته میشه در ابتدای داستان کمک به افشای خیلی از رازهای این داستان میکنه. شاید الان متوجه نشیم که چی به چیه، اما در آخر تمام این قطعات مثل پازل در کنار هم قرار میگیره و دونه بدونه رازهای این سرگذشت رو برملا میکنه. و حالا برگردیم به روال اصلی داستان و از زبان هما بشنویم. با نگرانی تو آینه نگاهی به صورتم انداختم. رنگ پریدم حتی از زیر کرم پودرم مشخص بود. قرار بود اون شب جمیل و خانواده‌اش برای خواستگاری بیان. عمو محمود و همسرش و عمه‌ها همگی اومده بودن خونه خانم جون. خانم جونم که شمشیر رو از رو بسته بود و قصد شرکت تو مراسمو نداشت. منم دل خوشی ازش نداشتم. هرچند عمه راضیه میگفت باید بری رازیش کنی بیاد و هرچی نباشه بزرگتره. اما به گوش من نمیرفت. بزرگی از نظر من به سن و سال و موی سفید نبود. به بزرگی کردن بود که خانم جون اصلا بلد نبود.
نتایج اولیه کنکور که اومد و فهمیدم جای قبول نمیشم، ترجیح دادم به جمیل اجازه خواستگاری بدم. اما محمودم در موردش تحقیق کرده بود. هر کی میشناختش از خوبیش گفته بود و هیچ نکته منفی برای رد کردن این خواستگاری وجود نداشت. با ضربه‌ای که به در اتاقم خورد، واسه آخرین بار نگاهی به خودم انداختم. بلوز و دامن یاسی رنگی به تن داشتم و شال مشکی ساده‌ای روی سرم انداخته بودم. لباسم زیاد مناسب مراسم خواستگاری نبود. خودم تنها رفته بودم خریده بودم. دوست داشتم یکی باهام بیاد و نظر بده. اما عمه‌ها کار خونه رو بهونه کردن و منم روم نشد بزنم و محمود رو بندازم. تو مغازه انگار خیلی غالب تنم بود. اما وقتی تو خونه تنم کردم انگار برام یه سایز بزرگ بود. در اتاق باز شد و عمه راضیه سرکی به داخل کشید. ساعت 7 شد. بودو تا نیومدم برو تو آشپزخونه. سینی چای رو حاضر کردم. گوش به زنگ باش، هر وقت گفتم تندی چایی بریز و بیا. همونطور که به نصیحتاش گوش می‌کردم همراهش به سمت آشپزخونه رفتم. حواست باشه هما. چای رو نه تیره بریز نه خیلی روشن و رقیق. یه چای خوشرنگ که با دیدنش فکر کنن اومدن خواستگاریه یه دختر کدبانو. اول به بزرگتر اونا تعارف کن. بعد به عموت و شوهر من و اون یکی عمت. بعدم به خواستگارت. بعدم به ماها. فهمیدی؟ 100 بار از اول صبح این ترتیبو برام توضیح داده بود. کلافه سر تکون دادم و بله‌ای گفتم. عمه داشت توضیح میداد که بعد از اومدنشون کجا بشینم و چطور بشینم و چی بگم که زنگ در زده شد. ای وای، اومدن. یادت نره حرفامو ها. گیج بازی در نیاری هما همین یه خواستگارتم بپرونی ها. عمه که رفت نفس راحتی کشیدم. خودم زیاد دلهره نداشتم. اما عمه با اون حرفاش داشت ترس مینداخت به جونم. صدای سلام و احوالپرسی به گوشم میرسید. صدای چند زن و مرد میومد. حدس میزدم تعدادشون زیاد باشه. چون مراسم سلام و احوالپرسیشون خیلی طول کشید. گوشمو تیز کرده بودم بلکه صدایی بشنوم. اما جز صدای خنده ضعیف و تعارفات معمول چیزی به گوشم نمی رسید. در نهایت بعد از نیم ساعت عمه راضیه با صورتی قرمز شده از هیجان وارد آشپزخونه شد. با دیدن من هیجان زده گفت: ور پریده، نگفته بودی همچین خواستگاری داری؟ یه جوری گفتی پسره توی مغازه کوچیک اینجا کار میکنه و خانواده‌اش تو روستان. گفتم لابد ندارن. اینا که سر تا پاشون پر از طلاست. تازه عموت میگفت با ماشین خارجی گرون قیمت اومدن. گیج و منگ نگاش کردم و گفتم: چی؟ والا من چیز زیادی از خانواده‌اش نمیدونستم عمه. عمه هر زده مشغول پر کردن سینی چای شد و گفت: به خدا شانست زده. از این عربای پول دارن. مادرش تا آرنج جفت دستاش پر طلا بود. خواهراش اونا رو باید میدیدی. اونا هم عین مادرشون بودن. با تعجب داشتم به عمه نگاه میکردم. من تا اون روز فکر میکردم جمیل یه آدم با وضع مالی متوسطه. درسته تو اون مدت خرجای زیادی میکرد. اما فکر نمیکردم وضعیت مالی خیلی بالایی داشته باشن. اونم اینطوری که عمه میگفت. دلهره افتاد به جونم. و با نگرانی گفتم: ای بابا، میگم عمه با این وضعیت شاید اصلا خانواده‌اش راضی نشن به این وصلت. عمه سرخوش خندید و در حالی که استکانه رو جوری میچرخون که دستشون رو به مهمونا باشه گفت: راضی نشن؟ مادرش از وقتی که اومده هی عروسم میکنه. میگفت فکر نمی‌کرده که جمیل سن بگیره. چه رسد به این که عاشق بشه. میگفت ناز کرده بودم این پسر سر به راه بشه و زن بگیره، پای پیاده برم مشهد. از وقتی هم گفته یه دختر رو میخواد، دل تو دلم نبوده که زودتر بیام و این دختری که دل و دین پسر ارشدمو برده ببینم. انگار 2 تا پسر دارن، 4 تا دختر. 2 تا دختر بزرگش که ازدواج کردن نیومدن. انگار ایران زندگی نمیکنن. پسر دومیه هم از جمیل 1 سال کوچیک‌تره. منتها زنش تازه وضع هم کرده، نتونسته بیاد. جلو و ندیده داشت واسه مراسم بله برون تاریخ تعیین میکرد. اون وقت تو میگی راضی به این وصلت نشن؟ عمه چای رو که ریخت و خیالش راحت شد اومد جلو و شالمو روی سرم مرتب کرد و ازم خواست سینی رو بردارم. با دلهره سینی به دست پشت سر عمه وارد سالن شدم. اول از همه چشمم به مرد مسنی افتاد که لباس سر تا پا سفیدی به تن داشت. مادر و خواهراشم همه چادر مخصوص سرشون بود. اما صدای جیرینگ جیرینگ علنگوهاشون از زیر چادرم مشخص بود. مادر جمیل با دیدنم لبخندی به پهنای صورتش زد و بلند شد و جلو اومد. چیزی به عربی به خانواده‌اش گفت و بعد رو به من کرد. ماشاءالله، 1000 ماشاءالله. چه چشم و ابرویی. پس این چشما جمیل منو اسیر خودش کرده. بعدم سینی چای رو از دستم گرفت و به دخترش اشاره کرد تا بیاد اونو بگیره. و دست منو گرفت و نشون کنار خودش. از خجالت داشتم آب می شدم. بوسه‌ای به گونم زد و با لهجه‌ای بامزه گفت:
به خدا که از وقتی جمیل گفته یکی رو میخواد خواب به چشمم نیومده. بس که این پسر مشکل پسنده. ماشاءالله بهت. چشم بد ازت دور باشه دخترم. بعدم رو کرد به عمو و گفت حالا که ما عروس قشنگمون رو دیدیم و پسندیدیم، شما بگی تاریخ بله برون برای کی باشه؟ آخه من باید از قبل دخترام بگم تا بیان ایران. عمو محمود که مشخص بود حسابی شوکه شده گفت والا آخه ندیده و نشناخته بله برون. کاش اجازه بدید بچه‌ها کمی با هم آشنا بشن. خانواده ها هم چند جلسه‌ای با هم رفت و آمد داشته باشیم. به هر حال ما از 2 شهر و 2 فرهنگ متفاوت هستیم. همونطور که خدمتتون عرض کردم، هما جان امانت برادر مرحوممه. من نمیتونم ندیده و نشناخته جواب بله بدم به این وصلت. رقیه خانم مادر جمیل چشم و ابروی اومد و گفت اونطوری که من از جمیل شنیدم مادر عروس گلم عرب بوده. پس ما زیادم از 2 شهر و 2 فرهنگ مختلف نیستیم. ریشه این دخترم عربه. و الا ما زیاد عادت نداریم دختر از غریبه بگیریم. بیشتر ترجیح میدیم بین عشیره وصلت کنیم. اما وقتی جمیل گفت این عروس قشنگم از سمت مادرش عربه، من راضی شدم. الانم من آدرس خونمونو به شما میدم. هر کسی رو به هر شکلی دوست دارید بفرستی تحقیق. ما خانواده سرشناسی هستیم. تو اهواز فامیل ما رو بگید، همه ما رو میشناسن. گیر شده بودن. این خانواده با تعریفای جمیل از خانواده‌اش هیچ همخونی نداشتن. اولا که جمیل گفته بود عرب نیستن. میگفت خوزستان غیر از عرب قوم فارس هم داره. اما حالا فهمیده بودم عربن. بعدم جمیل میگفت خانواده‌اش تو روستان. اما الان مادرش میگفت تو اهواز سرشناسن. اما محمود که مشخص بود نمیدونه باید چی بگه، بعد از سکوتی کوتاه گفت البته که تحقیق واسه هر 2 طرف لازمه. پدر جمیل که اسمش آقا ابوذر بود گفت و البته ما به طور کامل در مورد شما و خانواده‌تون تحقیق کردیم. واسه همینه که با خیال راحت اومدیم. شما هم حق دارید. به هر حال این دختر امانت دست شماست. میتونید تحقیق کنید. فقط چون نوه‌های من مدرسه میرن و دخترام نمیتونن بعد از مهر بیان ایران، میخوام خواهش کنم هر چه زودتر تو همین شهریور ماه تحقیق کنید تا تاریخ بله برون مشخص بشه. بعدش هم انشالله یه عقد جمع و جور میگیریم. عروسی رو هم میندازیم واسه عید یا تابستون بعد. واسه اینکه خیالتونم بابت زندگی این عروسمون راحت کنیم، من سند 6 دنگ یه خونه ویلایی توی اهواز رو پشت قباله عروسم میندازم. همونطور که واسه عروس دیگم این کارو کردم. با این حرفش انگار زبون همه بند اومد. همه هم که ناباور به هم نگاه میکردن. عمو محمودم انگار دیگه بهونه‌ای برای مخالفت نداشت. اون وسط فقط انگار من بودم که گیج و منگ مونده بودم. دلیل این همه اصرار برای عقد رو نمیفهمیدم. از طرفی نمیتونستم قبول کنم که خانواده‌اش ندیده و نشناخته همچین دست و دلبازیایی بکنن. البته شاید دلیل این که نمیتونستم قبول بکنم این بود که یه‌ام هیچ اعتماد به نفسی نداشتم. همیشه فکر میکردم یه دختر زشتم که محال کسی منو با این وضعیت خانوادگی دوست داشته باشه. اما حالا خانواده جمیل آب از لب و لوچشون واسه من میریخت. بعد از صحبت‌های پدر جمیل عمو گفت والا با این حرفتون دهن منو بستید. پس ما یه فرصت یه هفته‌ای واسه تحقیق بدید. بعدش باهاتون تماس میگیریم. حالا اگر اجازه بدید بچه‌ها چند کلمه‌ای با هم صحبت کنن. به هر حال این 2 نفر قراره با هم زندگی کنن. با موافقت جمع من و جمیل به سمت حیاط رفتیم. تو سرم 1000 تا سوال بود. وارد حیاط که شدیم اما ندادم جمیل حرف بزنه. واسه چی نگفتی همچین خانواده پولداری داری؟ تو با همچین خانواده‌ای توی اون مغازه فکستنی کار میکنی؟ مگه نگفته بودی عربی؟ مگه خونتون توی روستا نبود؟ پس چرا پدرت آدرس خونه اهوازو به عموم داد؟ وای جمیل، اینقدر بهم دروغ گفتی دیگه نمیتونم باورت کنم. اصلا نمیتونم بهت اعتماد کنم. تو با من چیکار کردی؟ جمیل با آرامش و با اون لبخندی که روی لب داشت گفت آروم باش عزیزم. متهم رو قبل از مجازات بهش اجازه میدن از خودش دفاع کنه. در حالی که چادرم روی شونه هام افتاده بود دست به سینه منتظر شدم تا حرفشو بزنه. جمیل خیلی خونسرد و آروم لبه ایوون نشست و گفت بشین عزیزم، سر پا خسته میشی. با حرص با فاصله ازش نشستم. بعد از سکوتی کوتاه بالاخره زبون باز کرد و گفت من 3 سال تمومه واسه اینکه مستقل بشم و چشمم به حمایت خانواده‌ام نباشه قید ثروت پدرم رو زدم و خواستم با تلاش خودم آینده‌مو بسازم. واسه همین از اون شهر زدم بیرون، چون پدرم آدم سرشناسی بود و هر جا فامیلمو میگفتم رو حساب پدرم با هم رفتار دیگه‌ای میکردن. میخواستم خودم کار کنم، خودم تلاش کنم و خودم زندگیمو بسازم. نمیخواستم یه اون مردم بگن جمیل صدقه سر آقاش به جایی رسید. واسه همین اومدم اینجا. با پسندازی که داشتم تلاش کردم با 2 تا از دوستای قدیمیم یه شرکت بزنم.
بعدم برای گذروندن اموراتم تا کارای ثبت شرکت تموم میشد، تصمیم گرفتم توی این مغازه کار کنم. همونجا بود که اولین بار تو رو دیدم و حس کردم گم شدم و پیدا کردم. هما، من هیچ وقت نمیخواستم ازدواج کنم. یعنی اصلا ازدواج کردن و تشکیل خانواده تو برنامه من نبود. اما دیدن تو همه چیزو عوض کرد. من میخواستم 5-6 سالی کار کنم. بعد اگر شد و کسی به دلم نشست، شاید ازدواج میکردم. واسه همینی که مادرم اونقدر ذوق داره و میخواست زودتر مراسم راه بندازه. اگرم تا الان بهت نگفتم به خاطر این بود که نمیخواستم تو منو به خاطر ثروت خانواده‌ام بخوای. میخواستم خودمو بشناسی و خودمو بخوای. با همین شرایط معمولی که داشتم. با دلخوری گفتم یعنی تو منو اینطور شناختی؟ نه عزیز دلم. من اگر ذره‌ای به تو شک داشتم اینقدر اصرار نمی‌کردم بیام خواستگاری. ولی ببین، من از بچگی از ابتدایی بگیر تا دانشگاه همیشه با فامیل پدرم شناخته شده بودم. هر جا میرفتم تا فامیلمو میگفتم میخواستم ببینن نسبتم با آقا ابوذر چیه. پدر من تو جنوب تاجر بزرگ و سرشناسیه. ثروت زیادی داره. نصف زندگیش رو تو کشورهای حاشیه خلیج بوده. به خاطر ثروتش نفوذ بالایی داره. و خب خیلی‌ها تلاش می‌کردن به خاطر نفوذش بهش نزدیک بشن. واسه همین من دوست داشتم جایی دور از پدرم زندگیم رو بسازم. جایی که در سایه اسم پدرم نباشم. هرچند حرفاش زیاد قانعم نکرد. اما قانع نشدنم رو گذاشتم به حساب بدبینی همیشگیم و سعی کردم با قلب و احساسم تصمیم بگیرم. از لحاظ احساسی حسابی بهش وابسته بودم. اینو نمیتونستم منکر بشم. جمیل مرد خوبی بود. دست و دلباز بود. هوامو داشت. بی‌دریغ و آشکارا محبت میکرد. محبت کلامش منو در خودش غرق میکرد. چیزی که من تو زندگیم خیلی کم داشتم. ازم تعریف میکرد و وقتی با من بود چشمش جز من کسی رو نمیدید و همه اینا برای جواب مثبت دادن من کافی بود. البته که در کنار اونا اشتیاق خانواده‌شم توی تصمیمم بی تاثیر نبود. حرفای اون شبمون به تعریف جمیل از خانواده‌اش گذشت. 2 خواهرش هر 2 قطر زندگی میکردن. خودش و خانواده‌اش هم ویزای دائم دبی رو داشتن و مدام در رفت و آمد بودن. میگفت یه خونه تو دبی داریم، اما مادرم به خاطر وابستگی به فامیلاش راضی نمیشه همیشه اونجا بمونه و بیشتر سال رو ایرانه. پدرش تو کار تجارت فرش بود و پسر دیگه‌ش هم تو دست و بال خودش کار میکرد. اما جمیل به قول خودش یاغی بود و میخواست خودش آینده‌ش رو بسازه. مراسم اون شب به خوبی برگزار شد. رقیه خانم دم رفتن با وجود اخمای درهم عمو محمود انگشتر درشتی از دستش در آورد و به دست من انداخت. انگشتر به طرز مسخره‌ای تو دستم لغ میزد. اما واسه اینکه دستش رو رد نکنم چیزی نگفتم. راستش از دیدن این همه شوق و هیجان به وجد اومده بودم. عمه راضیه میگفت شانس بهت رو کرده. کمتر کسی پیدا میشه که انقدر به عروسش بها بده که قبل از دادن جواب مثبت بهش طلا هدیه بده. پدر و مادر جمیل از عمو محمود قول گرفتن تا یه هفته دیگه برای گرفتن جواب زنگ بزنن. بعدم خداحافظی مفصلی کردن و رفتن. با رفتنشون عمه راضیه بازومو گرفت و منو کشون سمت سالن. بیا هما، بیا ببین چیا آوردن. تازه چشمم به 2 تا فرش کوچیک گوشه سالن افتاد. 2 تا فرش ابریشم دست بافته 4 متری خیلی خوشگل. اونقدر طرح و رنگشون قشنگ بود که اصلا نمیتونستم چشم ازشون بردارم. زنم و محمود پوزخندی زد و گفت هما، بگو این شاه ماهی رو از کجا تور کردی دختر؟ ما رو بگو، فکر میکردیم دست و پا چه لفتی هستی و رو دستمون باد میکنی. عمه راضیه با هیجان گفت تازه کلی آجیلم تو بسته‌بندیای شیک با خودشون آوردن. پسته و نبات و گردو و فندق. وای خدا، میدونی این فرشا چقدر قیمتشون بالاست؟ کیو دیدی آخه که واسه یه خواستگاری ساده انقدر خرج کنه؟ عمو محمود با شک و تردید گفت دقیقاً همین منو نگران میکنه راضیه. چرا هنوز جواب مثبت نگرفته انقدر خرج گذاشتن رو دست خودشون؟ میتونستن با یه دسته گل و یه جعبه شیرینی بیان. میگم نکنه پسرشون عیب و ایرادی داشته باشه. هان، عمه پشت چشمی نازک کرد. مگه نشنیدی چی گفتن داداش؟ گفتن ما رسم نداریم دست خالی خونه ی کسی بریم. تازه انقدر وضعشون خوبه این چیزا پولی نیست براشون. به خدا شانس به این دختر رو کرده. انقدر عمه ها گفتن که بالاخره عمو محمود قانع شد. ولی گفت باید برای تحقیقات خودش بره اهواز. میگفت کسی اعتماد ندارم. نمیتونم ندیده و نشناخته امانت برادرم و دست کسی بدم. دلم میخواسته هم باز کنم و بگم این امانتی که انقدر ازش حرف میزنی کل عمرش تغییر شد. کتک خورد و توهین شنید. اون موقع من امانت برادرت نبودم. الان که خودم میتونم از پس زندگیم بر بیام تازه شدم امانت. اما زبون به دهن گرفتم و ساکت شدم. عمه ها هرچند مشخص بوده خواستگار من حسادت میکردن،
اما دلشون نمیخواست این خواستگار از دست بره. واسه همین عمو رو راضی کردن فردای همون روز بلیطی برای اهواز بگیره و واسه تحقیقات اقدام کنه. در نهایت هم با گفتن اینکه تو بعدها اونقدر فرش میبینی که سیر میشی، هر کدوم از قالیچه ها رو یکی از عمه ها برداشت و آجیل و خشکبارا رو هم دادن عمو محمود تا اخمای زنش کمی باز بشه و دست از غر زدن برداره. رفت و برگشت عمو 2 روز طول کشید. وقتی برگشت و گفت کل اهل محل از خوبی اون خانواده و دست به خیر بودنشون میگن و همه تاییدشون کردن، دلم آروم گرفت. عمو محمود میگفت خونه 2 طبقه بزرگی توی یکی از بهترین منطقه های اهواز دارن. وضع مالیشون به شدت عالیه. بعدم از حول این که به قول عمه این شاه ماهی از دست نره، همون روز دوم با خانواده جمیل تماس گرفتن و قرار بله برون رو واسه هفته بعد گذاشتن تا خواهرای جمیل هم بتونن بیان. همراه جمیل و کوچکترین خواهرش برای خرید لباس بله برون رفتیم بازار. خواهرش دختر آروم و مهربونی بود. اسمش زینب بود و 1 سالی از من کوچیک‌تر بود. خواهر دیگرش هم اسمش فاطمه بود و 19 سالش بود. و نشون کرده یه پسر داییش بود و قرار بود عید اون سال ازدواج کنن و واسه زندگی از ایران بره دبی. زینب دختر ساکتی بود، اما نگاهش حس خاصی به هم میداد. حس می‌کردم با ترحم نگاه میکنه. حتی 1-2 بار که برای پرو لباس رفته بودم، وقتی برگشت حس کردم با جمیل بحثشون شده، اما سعی کردم دخالت نکنم. در نهایت بعد از کلی گشتن تونستم یه پیراهن بلند شیری رنگ رو انتخاب کنم. تو قسمت کمر پر از شین بود و کمی انداممو پرتر نشون میداد. از سینای پفی داشت و تا ساق پام بود. جمیل میگفت خانواده‌ام رو پوشش کمی حساسن. منم نمیخواستم از همون اول بنای لجبازی بذارم. بعد از خرید لباس با اصرار جمیل به سمت طلا فروشی رفتیم. اول انگشتری که مادرش بهم هدیه داده بود رو تنگ کردیم و بعد جمیل دست گذاشت روی سرویس سنگین و از فروشنده خواست اونو برامون بیاره. کمی بهش نزدیک شدم و گفتم جمیل، سرویس به اون سنگینی رو میخوای چیکار؟ لبخندی زد و گفت ما عربا رو طلا خیلی حساسیم. باید سر تا پای زنمون رو طلا بگیریم. بعد تو مراسم بله برون فامیلای ما نمیگن این عروس چرا طلا نداره؟ با خجالت گفتم آخه من نمیتونم پول همچین سرویسی رو بدم عزیزم. اشاره کرد تا ساکت شم و بعد ازم خواست سرویس رو امتحان کنم. واقعا سرویس سنگین و قشنگی بود. زنجیر بلندش تا روی شکمم می اومد و پر از مهره‌های ریز و درشت بود. زینب با محبت گفت خیلی بهت میازن داداش. مادرم تاکید کرد حتما سرویس سنگین بخرید تا دهن فامیل بسته بشه. با ذوق نگاهی به خودم تو آینه انداختم. اونقدر غرق محبت و عشق جمیل شده بودم که به کل زندگی گذشتم رو فراموش کرده بودم. با موافقت من جمیل چک و نوشت و به دست مرد طلا فروش داد. مبلغ چک بالا بود و فروشنده هم ما رو نمیشناخت. واسه همین با تردید گفت چک معتبره دیگه. جمیل پوزخندی زد و برگه چکو از دستش گرفت و گفت نیم ساعت میتونی منتظر بمونی برم نقد برات بگیرم بیارم. مرد با گیجی گفت ممنون میشم. جمیل سری تکون داد و از ما خواست اونجا بمونی و خودش به سمت بانکی که اون سمت خیابون بود رفت. با رفتن زینب دست منو گرفت و با نگرانی گفت تو جمیل رو دوست داری؟ با تعجب نگاش کردم. حالش عجیب بود. اش توی چشمش حلقه زده بود و رنگ برو نداشت. خوبی زینب جان؟ چیزی شده؟ با بغض گفت جوابمو بده. داداش جمیلمو دوست داری؟ گفتم معلومه که دوستش دارم. اگه نداشتم که الان اینجا نبودم. منو کشون بیرون و با نگرانی گفت برو دنبال زندگیت هما. دست بکش از جمیل و برو دنبال زندگیت. با تعجب گفتم یعنی چی؟ این حرفا چه معنی میده؟ چرا واضح حرف نمیزنی من منظور تو بفهمم؟ با اضطراب نگاهی به اطرافش انداخت و با صدای لرزونی گفت من نمیخوام شریک این جنایت باشم. ازت خواهش میکنم برو و پشت سرت رو هم نگاه نکن. به خدا من صلاح تو رو میخوام. دستشو پس زدم و گیج و من گفتم من نمیفهمم تو چی میگی زینب. اگه میخوای به من کمک کنی راست و پوسکنده بگو موضوع چیه؟ واسه چی باید داداش تو ول کنم و برم؟ مگه جمیل چه مشکلی داره؟ اش نشست روی گونه‌ش و با گریه گفت به خدا بفهمه حرفی بهت زدم منو از بین میبره. به خدا الانم از جونم گذشتم که دارم اینا رو بهت میگم. تو رو خدا برو و از جمیل دور بمون. اگر کسی رو جایی داری که بتونی بری اونجا و مخفی بمونی برو و از خانواده من دور شو. از دور که چشمش به جمیل افتاد حرفش رو قطع کرد. سری با پشت دست اشکاشو پاک کرد و آهسته گفت تو رو خدا بهش نگو من چی گفتم وگرنه منو از بین میبره. همینجا وسط همین مغازه.
اصلا نمیتونستم حرفاشو باور کنم. جمیل خیلی مهربون و منطقی بود. چطور میتونست در حق خواهرش اونقدر ظالم باشه؟ جمیل با شک و تردید بهمون نزدیک شد. با دیدن صورت سرخ شده از گریه خواهرش با نگرانی گفت: چیزی شده؟ گریه کردی زینب جان؟ زینب لبخند محوی زد: نه داداشون، چیزی نشده. داشتیم میومدیم ببینیم چرا کار طول کشید که من پام پیش خورد افتادم. اما زن داداش کمکم کرد. بعد با نگرانی زل زد به من. به سختی سری تکون دادم و حرفشو تایید کردم. اما بعد از اون اتفاق دیگه هیچی از خریدم نفهمیدم. جمیل بی قید و بند خرج میکرد. کافی بود چشمم چیزی رو بگیره تا سری هزینه‌شو حساب کنه. در نهایت با راهنمایی من نهار رو تو رستوران گرون قیمت و معروفی خوردیم. بعدم جمیل منو رسوند خونه و خودش همراه خواهرش به هتلی که خانواده‌اش توش ساکن بودن رفتن. فکرم درگیر حرفای زینب بود. بعد اون حرف تا آخرین لحظه‌ای که با هم بودیم، جمیل حتی لحظه‌ای ازمون جدا نشد. حتی قبل از آوردن غذا، وقتی من و زینب می‌خواستیم برای شستن دستامون بریم، به بهونه تنها موندن با من، اول زینب رو تنها فرستاد و وقتی زینب برگشت، من و جمیل برای شستن دستامون رفتیم. حس می‌کردم شک کرده به چیزی. انگار می‌دونست خواهرش ممکنه حرفی به من زده باشه. شک بدی به دلم افتاده بود. واسه همین صبح فرداش به محض اومدن مهری خانم لباس پوشیدم و از خونه بیرون زدم. میدونستم تو کدوم هتل ساکن هستن. اینم میدونستم که نمیتونم زینب و تنهایی ببینم. واسه همین یه جعبه شیرینی خریدم و به سمت هتل رفتم. میخواستم به بهونه دیدن خانواده‌اش فرصتی جور کنم تا با زینب تنها بشم. مخصوصا که میدونستم جمیل و پدرش قراره برای دیدن چند تا باغ واسه مراسم بله برون برن. اول قرار بود مراسم تو خونه خانم جون برگزار بشه. اما پدر جمیل با گفتن اینکه ما مهمون زیادی مجبوریم واسه بله برون دعوت کنیم و خواهر و برادرای من و همسرم برای بله برون حتما میان، پیشنهاد داد مراسم توی باغ کوچیک برگزار بشه تا خانواده منم بابت پذیرایی به زحمت نیفتن. عمه ها هم میگفتن اینجوری بهتره. خدا رو چه دیدی؟ شاید دخترای ما هم تو مراسم دیدن و یکی از این خانواده‌های پولدار پسندشون کردن. اولم قرار بود من برای انتخاب باغ برم، اما خستگی خرید و بهونه کردم و به جمیل گفتم هر باغی رو انتخاب کنن، من مشکلی ندارم. وارد هتل که شدم به سمت قسمت پذیرش رفتم و شماره اتاق خانواده جمیل رو به مسئول اونجا گفتم. زن جوون تلفن رو برداشت و بعد از صحبت با یکی از اعضای خانواده جمیل منو به سمت اتاقشون راهنمایی کرد. دل تو دلم نبود برم و زودتر زینب رو ببینم. با تعارف رقیه خانم وارد اتاقشون شدم. البته نمیشد گفت اتاق. یه سویت خوابه بزرگ مجهز و لوکس بود. با خجالت روی مبل نشستم و در جواب محبت رقیه خانم لبخندی زدم و گفتم دلم واسهتون تنگ شده بود. گفتم بیام دیدنتون. رقیه خانم با خوشرویی اومد سمتم. قربون دلت برم دختر نازم. به خدا که منم دلتنگت بودم. اینقدر به دلم نشستی که شب و روز خدا رو شکر میکنم. مطمئنم بچه‌م با تو عاقبت به خیر میشه. نگاهی به اطراف انداختم و گفتم تنهایید مادر جون؟ دخترا نیستن؟ در حالی که انگار دوست نداشت به این سوالم جواب بده گفت راستش رفتن یه چرخی تو شهر بزنن. دلشون پوسید از بس تو هتل بودن. به منم گفتن برم. ولی حوصله‌ام نشد. انگار قسمت بود بمونم و تو عروس خوشگلم رو ببینم. صدای افتادن چیزی از تو اتاق به گوشم رسید و با تعجب گفتم صدای چی بود؟ رقیه خانم دست باچه از جا بلند شد. حتما وسیله چیزی افتاده. نه که وسایلمون زیاده، همه رو به زور جا دادم تو کمد. دخترها هم میرن و میان و هی بالا و پایین میکنن این وسیله ها رو. زنگ بزنم کیک و چایی بیارن دخترم؟ یا چیز دیگه اگر میخوای بگو. اینجا وسایل پذیرایی نیست. ولی زنگ میزنم از پایین هر چی خواستی برات بیارن. نمیدونم چرا یا آن حس کردم صدای گریه ضعیفی میشنوم. احساس ناامنی شدیدی داشتم. واسه همین یهو با دلهره از جا بلند شدم. چنگی به کیفم زدم و با صدای لرزونی گفتم من خانم جونمو تو خونه تنها گذاشتم. نمیتونم زیاد بمونم. انشالله توی فرصت دیگه. برخلاف تصورم رقیه خانم اصلا اصراری به موندنم نکرد. بوسه‌ای به گونه‌ام زد و گفت پس زودتر برو دخترم. مادر بزرگت رو تنها نذار. ازش خداحافظی کردم و از اتاق بیرون زدم. نگاهی به اطراف انداختم. کسی تو راه رو نبود. واسه همین دم در ایستادم و گوشم رو روی در گذاشتم. کمی بعد صدای ضعیف رقیه خانم به گوش رسید. رفت. بیا بیرون. صدای گریه ضعیفی بلند شد و پشتبندش صدای دختر جوونی. الان منو مخفی کردید. واسه بله برون چی میخواید بگید؟ داشتم از ترس و دلهره پس میافتادم. خواستم کمی بیشتر بمونم بلکه چیزی بیشتری دستگیرم بشه.
اما صدای قدم زدن و حرف زدن دوتا از قدمه باعث شد سریع از اتاق دور بشم. قلبم تون تون میزد و دستام میلرزید. شک نداشتم این خانواده داشتن چیزی رو ازمون مخفی میکردن. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.